امروز میخوام یه استراتژی یاد بدم که اگر با این استراتژی زیر 50% سود بگیری به نظرم باختی. بیا بریم با هم توی چارت نتیجهش رو ببینیم. اینم نتیجهش. آقا یعنی چی؟ هیچ استراتژی تضمینی برای سود کردن، مخصوصا این عدد عجیب غریب که توی رسانه‌های اجتماعی داره میچرخه، وجود نداره. یعنی واقعا انتظار دارید یک نفر با همچین دروغ بزرگی بیاد به شما یک چیزی رو یاد بده و به درد بخور هم باشه؟ به نظر من هر کی دیدید که همچین حرفایی رو براتون میزنه سریعاً فرار کنید. به جاش من امروز میخوام یه استراتژی بهتون یاد بدم که فقط اگر بتونید 5% به صورت میانگین ماهیانه روی کل سرمایه‌تون سود کنید، شاهکار هنری خلق کردید. نه اینکه این استراتژی به درد بخور نباشه، اون عدد 5% یک شاهکاره و کسایی که تجربه دارن توی ترید متوجه منظور من میشن. در ابتدا استراتژی آموزش میدم، بعد میخوام یک ترفند رو انتهای ویدیو بگم که قول بهتون میدم تا حالا هیچ کس این ترفند بهتون نگفته و یکی از ترفندهای مورد علاقه‌ام توی پلن مدیریت سرمایه است. و در انتها هم آمار این استراتژی بهتون میدم توی 4 ماه اخیر روی بیت کوین. خب حالا چرا بیت کوین داریم بررسی میکنیم؟ چون یکی از بد قلق‌ترین رمزارزها برای تریده و اونایی که تریس کردن میدونن که چرا بیت کوین اینطوری و داستانش چیه. اومدم اینو بررسی کردم ببینم که آیا روی بیت کوین جواب میده یا نه و نتایج خوبی ازش گرفتیم. پس وقتی روی بیت کوین جواب بده قطعا روی بقیه کریپتو هم جواب میده و روی فارکس مخصوصا یورو به دلار هم میتونین ازش استفاده کنین. خب چیکار میکنیم؟ ابتدا میای توی تایم فریم 1 ساعته. تایم فریم بالاتر هم میتونید تریس کنید، به نسبت معاملاتتون کمتر میشه، درصد سودتون بیشتر میشه، وینریتتون بالاتر میره. ولی من توی تایم فریم 1 ساعته بررسی کردم که معاملاتمون یه مقدار زیادتر باشه که بتونم جامعه آماریمو بیشتر کنم. توی تایم فریم 1 ساعته دنبال یک روند شتابدار میگرد. روندی که حداقل 3 تا کندل باید توی اون باشه، 3 تا کندل بدنه‌دار بلند که توی چارت مشهود باشه، یعنی یک پرش یا یک ریزش قیمت مشهودی توی چارت ما داشته باشیم، مثل این حرکت، مثل این حرکت، مثل این حرکت. میبینید مثل این حرکت. اینا رو ما توی چارت پیدا میکنیم. بعد میای توی این روند نگاه میکنی که کندل رنگ مخالف وجود نداشته باشه، یعنی حداقل 3-4 تا کندل پشت سر هم رنگ باشن. بعد میای کندل رنگ مخالف اول و آخر این روند رو مشخص میکنیم. از نوک شادوهای اون کندلا یک باکس میکشید. این باکس دقیقا میبینید یه همچین باکسی رو شما میکشید از نوک این شادو به نوک این شادو. وسط باکس رو انتخاب میکنید، یک خط افقی میکشید، منتظر وای میسید تا قیمت دوباره برگرده و در جهت همون روندمون ما اینجا دنبال معامله خرید میگردیم. اگر ریزشی باشه دنبال معامله فروش میگردیم. فلسفه این استراتژی چیه؟ فلسفهش اینه که وقتی یک روندی شکل میگیره و اینجا توی دل روند یک سری اوردرهای جا گذاشته میشن که معمولاً بعد از بازگشت قیمت به این خلا و این گپ اون رو پر میکنه و دوباره در جهت همون روند به حرکت خودش ادامه میده. به نوعی شبیه FVG ولی FVG ها و گپ های در این کندلی بین 3 تا کندل، ولی این نه، این میتونه چند کندل رو در بر بگیره و این یک گپ درون روند هست. دقت کنین با FVG ها فرق میکنه و این گپ درون روند هست. نقطه ورود ما دقیقاً همون خط افقیه. اینجا من استراتژی رو بر اساس اوردرهای لیمیت بررسی کردم که خیلی راحت‌تر باشه، چارت نشینی کمتر داشته باشه، شما راحت‌تر بتونید ترید کنید و شما حالا میتونید با تاییدیه توی تایم فریم 15 دقیقه بیاین تایم فریم 15 دقیقه تاییدیه بگیرید و با تریگر یا تاییدیه کندلی وارد بشید. قطعاً وین ریتتون بالاتر میره و شاید مقدار سودی که بگیرید بیشتر باشه، ولی دردسر اوردرهای لیمیت خیلی کمتره، چارت نشینیش هم کمتره. معمولا کسایی که چارت نشینی زیادی انجام میدن دچار اشتباهات انسانی میشن. حد ضرر رو کجا قرار بدین؟ حد ضرر رو کمی بیرون از باکس، مثلا من اینجا حد ضرر رو اینجا قرار دادم، این بیرون باکس اینجا اومدم حد ضرر رو قرار دادم و حد سود رو روی ریوارد 1.5 میبندم، یعنی ریسک به ریوارد 1 به 1.5 معامله اینجا بسته میشه. دیگه بیشتر از این برای ما نیست و
ما باهاش کاری نداریم. اگه دقت کنید اینجا برای حد ضرر میاد، نمیتونه رو فعال کنه، قیمت برمیگرده و دقیقاً اینجا با شادو ریسک ریوارد 1 کنیم ما رو اینجا میزنه و ما اینجا معاملمون رو میبره. روی ریسک ریوارد 1 یعنی وقتی که اندازه حد ضررمون توی سود رفتیم اون رو ریسک فری میکنیم و میریم دنبال موقعیت بعدی میگردیم. وقتی ریسک فری میشه دیگه یا حالا ریسک فری میخوایم یا حد سود، دیگه کاری باش نداریم و میریم دنبال معاملات بعدیمون. برای ریسک فری خیلی باید دقت کنید که این کار رو انجام بدید. چرا؟ چون میتونه توی روند و نمودار سوددهیمون خیلی بهمون کمک کنه. یعنی یه سری حد ضررهای بیجا رو اینجا حذف میکنیم از طریق ریسک فری. و اما ترفندی که قرار بود بهتون بگم، قبلش خوشحال میشم اگه ویدیو رو دوست داشتی لایک کنید. ترفندی که میخوام بگم روی مدیر سرمایه من خیلی دوست دارم اون رو اعمال کنم و معمولا این کار رو انجام میدم و این میشه توی روند سوددهی خیلی تاثیرگذار باشه. خب حالا چیکار میکنیم؟ ببین توی استراتژی هایی که توالی حد سودها، یعنی تکرار حد سودهای پشت سر هم خیلی زیاده، ببین اینجا 1 2 3 حد ضرر، 1 2 3 4 5 6 7 حد سود پشت سر هم. تکرار حد سود تو این استراتژی خیلی زیاده، چیزی که الان بررسی کردیم و حتی جلوتر هم که بریم این اتفاقی داره تکرار میشه. معمولا توی این استراتژی ها ببینید 2 تا حد سود، یه حد ضرر، حد سود حد ضرر، 4 تا حد سود، 5 تا حد سود، 6 تا و حد ضرر. شما همه تو مارتینگر رو شنیدید و میدونید که داستانش چیه. حالا برای کسایی که نمیدونن، مارتینگر وقتی که حد ضرر میخوری میای توی معامله بعدیت، به جای که ریسکت مثلا 1% باشه، ریسکت رو 2 برابر میکنی. من به شدت با مارتینگر مخالفم. چرا؟ چون وقتی که حد ضرر بعدی هم فعال بشه تو باید دوباره اون 2 برابر کنی و این روند ادامه داره تا موقعی که برسی ته چاه و حسابت رو کار کرده باشی. ولی این داستان با مارتینگر خیلی فرق میکنه. دقیقاً نقطه مخالف مارتینگر. تو وقتی که حد سود خوردی میای معامله بعدیت رو دیگه 1% ریسک نمی‌کنی. مثلا این معامله اول 1% ریسک کردی، معامله دوم رو میای دقیقاً همون مقداری که سود کردی توی معامله دوم ریسک می‌کنی. یعنی چی؟ یعنی ریسک ریوارد 1 ریوارد 1 رو که از مارکت گرفتی، معامله بعدی دیگه ریسکش 1% نیست. ریسکش رو 1.5% در نظر میگیری. وقتی این کار رو می‌کنی اگر حد ضرر بخوری هیچ چیزی از دست نداد، یعنی چیزی از سرمایه‌ات اینجا کم نمیشه. ولی در عوض وقتی حد سود بخوری، به جای اینکه 1.5% از مارکت بگیری، اینجا 2.25% داری از مارکت سود میگیری و 75% بیشتر از معاملات قبلیت سود میگیری. این کار میتونی تا 2 تا حد سود ادامه بدی، یعنی حد سود اول و حد سود دوم. دیگه بعد از اون دوباره برمیگه سر همون ریسک 1%. پس چی شد؟ ریسک اول 1%، ریسک معامله دوم 1.5%. اگر معامله اولت حد سود بخوره. وقتی که معامله دوم حد سود خورد، تو در مجموع یه 2.25 گرفتی، یه 1.5%. اینجا دوباره برمیگردی به همون ریسک 1%. دوباره اگر حد سود خوردی میری ریسک 1.5% و این رو هی تکرار میکنی. اگر حد ضرر خوردی هم که هیچی، همون 1%، 1%، تا موقعی که حد سود نخوردی حجمت رو افزایش نمیدی. خب بریم سراغ آمار این استراتژی. چیزی که من توی 4 ماه اخیر حدوداً از 1 نوامبر بررسی کردم، در مجموع 72 تا معامله اینجا به ما میداد که معاملات هم گفتم از نوع اوردر لیمیت هستن، یعنی شما نیاز نیست چارت نشینی زیادی داشته باشید، که 48 تا اون حد سود خورده. یعنی 48 تا معامله اینجا حد سود خورده و بقیه‌اش دیگه حد ضرر و ریسک فری ما اینجا فعال شده که با ریسک فقط 1% که یه ریسک حد اولی هست، ما حدود 50% اینجا از مارکت تو این 4 ماه سود گرفت که وین ریت این استراتژی چیزی حدود 65% میشه. یعنی با ریسک ریوارد 1 کنیم که ریسک ریوارد بسیار خوب و معقولی هست، وین ریت این استراتژی 65% هست. دوستان به این میگن ترید کردن،
نه به اون چیزی که خیلی‌ها میگن یا باید 50% سود کنی یا نمیدونم ماهی 100% حداقل باید سود بگیری از این مارکت. ببخشید اون اسمش ترید نیست، اون اسمش قماره. ترید کردن به مجموع معاملات گفته میشه، نه یکی، نه دو تا، نه سه تا. شما باید حداقل 10-20 تا ترید داشته باشید تا مجموع معاملات به ما ثابت کنه که شانسی نبوده و ما اینجا هیچ وقت روی سرمایه‌مون قمار نمی‌کنیم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشی. اگر خوشت اومد اونو لایک کن، برای دوستات بفرست و حتما ما رو دنبال کن، چون میخوام مجموعی از استراتژی‌های خوب رو برات معرفی کنم که حداقل میدونم یکیش به دردت میخوره و میتونی از اون استفاده کنی. اگر هم میخوای خودت اسمارت مانی رو بهتر یاد بگیری، این ویدیویی که برات میذارم رو حتما ببین.